عشقای من خوش آمدیم به یوتیوب کانال خودتان. امروز در این ویدیو هم اول خانه ما را میبینیم که چه خیلیه و در چندم اتاجه. بعد او میفهمیم که چی به ما خانه پیشه که ما علیش کردیم چه خیلی خانه یافتیم و برای کسایی که در تایستان چند سال شده بود که رنگی من نیستن نرخ‌های خانه چه خیلی استیل خانه چه خشت است و کمتر درباره کوارتیر در تایستان قیتا گپ میزنم. هم اول بیاین رفتیم خانه را تماشا کنیم و بعد شیشتا گپ زنیم. هم اول وقتی که در درون خانه ما میدروین اینجا دری درآمد میشه و کمتر پیشتر نشانتان بدیم. خیلی اینجا دری درآمد میشه و که وقتی ای دری درآمد میدروین با این منظره مواجه میشین مواجه میشین چی میگن کراچی. این طرف وقتی نگاه میکنین تیپ رنگی زال میشه و بگیم برای مهمونا وقتی خونت مهمون میاد میشینم برای شیشتن. هزیمه برون آمدم تصمیم گرفتم که خانه ما شما در نشان تیم و ولاگ ضبط کنم. برای همین سونکام آوردم همینجا در پرتفتم و سرازو ویدیو کردنش مده سر کردم. اینجا میبلا میشه که تیپ رنگی زالای و همین قش بگیم که زال میشه و زالی خونم و اینجا دم یه تای دیگه آینه که هر روز وقتی برون رفتم من میام خودم میبینم نه که اولیم تازهش نکردم خوش رو نه تو لیستم تو بالا رو خوش تازه کرده. و وقتی که ای در میدرین این طرف نگاه میکنین دو تا در میبینین در اون پروتون که یکمین در ما میشه و گاردروب لیباسا ای دو تا نشانتان بتیم. خیلی که ما پایانش در پاپیشما موندگیم و بالاش در سونکو ها تاجیکی ترکی اردرش وقتی میشود تا که اینجا خوشتر بتوه همین خگپه گفتن ده یک ساعت تلاش میکنم. و بعد او اینجا در لباسایی که رنگه هم و تابستونه هم بگیم من موندم برای برم پوشیدن هزی هوا گرمه است راز میام همجا اوی بر کرده میرم. بعد اینجا در دوامی سونکا ما موندگیم که استفاده میکنم. اینجا در شرفا ما موندگیم و این طرف دم بروکا ما موندگیم که گرفتنشون آسان باشه. و اینجا هم لباسای کم تر زمستانه بگیم خیلی زمستانه نبو خیلی برای پاییز سازای یارا موندگیم. یارا خیلی بسیار شده ترکیه دیده بودین و دیگه یکان چیزی خود ایش کفا دم بگیم خیلی ایش کفای پایان دم لیباسای خونه و دیگه لیباسا ما موندگیم. اگه وقتی که گاردروب من میبرایم دیدین گاردروب خیلی اینجا در وناو توالت میشه و خیلی نورمال وناو توالت اولی سطل نخریدم شد و بیایم بریم کلانتای خوبه نشان تام دیو سپایل را و بعد اون طرف بریم و شیتا گپ زنیم. وقتی که در خونه میدروین در سپایل میدروین منظرش ای خیلی این طرف درش کافی کلونای که همیشه اول من وقتی که تیار میشم او آینه دا میبینم بعد میام این آینه دا میبینم و آینه زال دا میبینم بعد برون میرم بعد آینه لیفت دا میبینم بعد میگم که خیلی ها میشه لیباسم سازه بعد میبرم میرم هم خیلی حساس شدگیم در این خونه دیگه. و او طرف بسیار چمدانه را ماندگیم کورپا هم خیلی هم برای همین قلیباسی خودم در اینجا نیست نشان تا نمیتونم خیلی. و این دیوان این پرسینه و بشه نقض نمیبینم خیلی مجبور همین خیلی در لحظه آخری که ساعت خریب چند بود 5-6 بود که بازار رفته سبودم کاروان محکم کرده سبود همین را باید عذاب یافتم خریدم مجبور نه که بشه نقضش نمیبینم ولی میخوام که علیش کنم. و این طرف سر کنم اینجا در کتاب ما ماندگیم و این قسمو دم چیزایی که در تلفن و در خودم بگیم در کاری نم خیلی چیزا ما ماندگیم. و این طرفی آینه این آینه ما اینجاش گیران میشه چرا خوش بگیم سفیداش گیران میشه و اینجا دم چیزایی در کاری که برای مکیاژ در کاری. این لباس ما استیل کرده بودم به تاریخم نه که حاضر خونه آمدگیم خیلی پچخ شدگیم از سحر برآمدم در آمدم کار داشتم کار کردم و همین قد جان نکردم که لباس ما ساز کنم. خیلی
اینجا دم پاکو دم یه دونه ما همین چیز ما موندگیم و خانه ما اینجا که نگفتم تو نه بالای و همه جای شهر متاله نه همه جای شهر متاله به حد خوش رای مخصوصا روزی که باران میباره او روز باران باریده بود و هم خوش روش ده بود منظره و هم خوب بوی خوش رو میومد خیلی ایجادم تلویزیون دارم که هر شب پیش خواب ویدیو نه کینو تماشا میکنم ای سپالنی ما خیلی و وقتی که میبرم نمیدونم چی باید عادت دارم که دری همه چیه باید پوشم من یه عادت بزرگی که دارم در خونه میخوام که اگر خونه خودم باشه باید همه چیش در جاش باشه باید همه درا پوشیدگی باشه باید سویتو همه کشتگی باشه اگه کم کم اهالی خانواده هم میفهمم وقتی که اینجا اومدم و تو قضیه نکردستم و اینجا ای طرف که در بیت می اومدن ایسته اینجا کخنی میشه و خیلی اوقاب پریاد کنست اهمیت نتین کخنی گاز دخوفکا لباسشویی холодильник خیلی چیزای خوردنی استفاده میکردنی موندگیم در اینجا شتاتیفم که همیشه در همه جا هست در کره اینجا هم برای تلویزیون تماشا کردن در اینجا هم میتونیم که خواستیم بیام یگون چی تماشا کنیم که خیلی کم مایده اینجا تماشا میکنم بیشتر در کامنت خوب تماشا میکنم و اینجا هم برای عبد نهار شام زفترک میتونم که استفاده کنم نه که من برای خوردن بسیاری را استفاده نمیکنم نه یعنی برای خوردن استفاده میکنم نه که بسیارتر در اینجا میشینم کار میکنم درس من ساز میکنم قطع دانشجو هم میزنم کارهای سرد میکنم بسیاری وقت من اینجا میگذره نه که به حد خوش رای عالی و عشق شده وقتی که چی میشوه کمتر هوا تاریک میشوه و من میشینم یگان چی میگم بخرم شب سویتوش گیرم میکنم پرده را میکشم همه منظره رو بینید هم پشت پرده دیاره هم که خوش میشه منظره هم که با اگر هوا چی باشه خوش باشه خنک باشه آدم کیف میکنه و بینید ما چند قشی ده میخونه زندگی کردستم نه که ایادم رفت که سویتو اجاره ایکجا گیرم میکردم نه ایجا بود واو ما گیرم میکردم امیره خیلی ما فراموش کردگیم همینجا ده بود پشتی نه خیلی ترسیدم اینا را گیرم میکنم خوشتر نشان تانسی من اینجا بود را گیرم میکنم و میشنم یگان چایکوت کده شب برونه تماشا کرده کارم انجام داده ویوی ای زلمم ویوش همو او طرف میشوه رنگی همونجا که با ای برادم دوم سخته استم همیخه همه خانه ما همیخه های خانه ما در اصل مایده های در جه ما میخواستیم که ایدم مایده تر باشه ما دقیقه کلونم در کار نبود تازه باشه خوشرو باشه نه باشه و همه چیز داشته باشه نه که ای با هم خیلی همه چی نداره اگه بیاین در چی گپ زنیم خیلی که دیدن خونه ما همی بود خونم خیلی من دیده کلونه میخواستم که ایده مایده تر باشه نه که من خیلی کفتم خیلی وقت موندم همیرم باید عذابه باید زوره بگم یافتگیم و خیلی برای خوشرو بودنش نازش میبینم برای که سنتر ده های و نزدیک های همه جا پیاده میرم میام تا اپرکت و سادبرگ همه جا را پیاده میرم میام ایش من در نغزه ای تاکسی کمتر استفاده میکنم ای وقتی که این خانه آمدم تا جاهای دور مجبور نباشم برم ای تاکسی کمتر استفاده میکنم همه جا پیاده میرم میام برای که چقدر که میدونید در استانبول آدما به حد بسیار پیاده میگردن و ای همو باره ما اوجه عادت کردگیم در پیاده گشتن برای همین خواستم که سنتر در خونه بگیرم که بسیار پیاده گردم در سنتر و راه ها را تزتر یاد بگیرم برای که من اولی راه های ایجاره خوش رو هم نمیدونم نه کم کم بگم طرف سنتر را یاد گرفته هستم و ای سنتر اولی برن نبرامدم ای وقتی که آمدگیم وقتی که من آمدم در خونه تای دوستامون میستادم و سر کردم کوارتیر کووی را در چهاردامه در خیلی چهاردامه در همودامش که تگش کافه زیره های اگر بدونه در همونجا من خونه یافتم خونم رنگی همینجا یا خونگاه به تیپا بگم
مادم مخور شد برای که کوخنیش عجایبک بود و هم که در سنتر بود هم در چهاردومه بود خوشرو بود هم تریزای کلان به خط داشت خیلی خونهش خوشرو بود نه که آدمی که پیش زندگی کرده بود خونه را به حدی با جذر کردگی بود من مردم تو زکنی را بعد او الرژی شدم کسل شدم بعد الرژی من تو حوزی را رفته سای هم که خوک چنگش بسیار بود هم که توزه نکدگی ای نمیدونم که در اون شکافی که لباسش میمون همین خوک جمع شدگی و هم خوک را بر توزه نکردگی من فقط خاطر میگفتم که باید خیلی لباسش در شکاف موندگی باشه فکر کنین همه ایوارا خیلی تازه کردم ایستادم تحمل کردم گفتم که خیلی خونه به زب نبود خونه خوشرو بود کمترم کلان بود قریب بگم چنی همیجه بود کوخنیش در ایجا کلانتر بود و برای که اول در مدر اومدن اسم گشتن کوخنی بود کوخنی به جایی که دیوال باشه این طرف روپروی زال دیوال باشه ای مبین همون دیوالا وای کرده بودن شیشه قطع کرده بودن برای همین اینترس نشده بود من در خونه مخبول شد برای هموش بعد زالش هم کلانی خوشرو بود که زالش با تریزای بخط داشت در طرف چهاردومه سینی برونه نگاه میکرد و کانتش هم خوشرو بود نه که به سببی که به زب نگاش کرده بودن خونه به هر جا زیر بود هم خیلی هم تازه کردن نه که خونش هیچی نداشت نه دگ داشت نه کاسه داشت نه قاشق نه کورچه هیچی نداشت برای همین ما گفتم که چند قایی که بستم باید هم خونه‌ای که می استودم 5700 بود داشت 6000 بود که 5700 دگاور کرده بودم و ما را فکر کرده بودم که اگر مثلا هر ماه 5700 در خونه بتیم و باید ماهانه هم پاسوده بخرم این چیز ما در بهت وزمین میغلطه و صاحب خونه این سبب کل نگرفت که من خودم پاسوده را میخرم برای همین صاحب خونه به حدی بعد آدمی خوب بود برای همین چند قایی که ایستادم پولش دادم و تصمیم گرفتم که خونه را علیش کنم چند روز قریب 13 روز در خونه ایستادم که ریلساش در اینستاگرام هست اگر ندیده باشن حتما برین تماشا کنین کم ترکم باشه خونه را نشان میتم در ریلسا بعد او وای کردم خونه ما ایجا را به حد کفتم ما قریب 2 هفته فقط خونه کفتم یعنی همون 13 روز فقط خونه کفتم ایجا را باید عذاب بیافتم ایجا هم اخرا نیافتم خیلی ما خونه کفتم در این مدت هر روز در سامانتیجی نگاه میکردم هر روز وقتی اخوام میخواستم چشمامو هوی میکردم بجای که اینستاگرام بدرم همون وقتا با استوریز کم میموندم ریلز فپشه نمیکردم برای که چشمامو هوی میکردم سراز سامانتیجی میدرامدم ای ساعت 8 که میخواستم ای 7 که میخواستم تا ساعت 12 یک در سامانتیجی میکفتم میخواستم ساعت 1 میپشتم میبرامدم و تگ داماده اخرنا خونه میپرسیدم شتابی که تستر بیام خونه و پولم از خود نشیده و وای صاحب خونه من بتونه کوارترین تخچه یافته دو طرفه فکر کرده همیشه با ای ساعت 1 میکفتم خونه بگیم تا ساعت 6 7 دیگه خیلی دیگه هلاک میشدم بعد همینجا را یافتم آمدم نگاش کردم پگشته کوچیدم همه خیلی خونه مخلوق شد برای چی خونه مخلوق شد برای که کوخنیش هویای استیلش بگیم که رنگ خانه‌های دیگری ترکستان است برای که ما ایمدکیم در خانه‌های کلانش دیدیم که کوخنیش اوپنای هویای برای همین وقتی که دیگه خانه‌ها را می‌بینیم که کوخنی عدل پولی محکمه نمیدونم زالشون پولی محکمه ای در مدر زال نیست همه اینجا محکمه دیدم تنگ میشه و حالم بد میشه برای همین خانه‌های هوی از زیادتر نقض می‌بینم و یه سببی که بسیار خانه‌ها معقولم نشدن استیل خانه بود یک کلیدورچه تنگ میشه اسم میگردی کوخنی اسم میگردی سپالیه اسم میگردی مثلا توالت و نه اسمش میگردی زاله این چیز مرا به حد اذیت میکنه و بشه خیلی استیل خونه اومده معقول نیست نفسگیر میشم برای همین این خونه برای هم معقول شد و گرفتم شد نه که خیلی اینجا هم پرابلمای خیلی داره نمیدونم که چند قدر اینجا میستم چند قدر ایستادن دوام میتیم برای که پرابلمای خیلی داره خیلی با سعی میکنم که خونه بهتر خودم در بکاوم بیاوم این خونه هم نرخش خودش قریب 5500 شما اگر بخواید که در طرف های سنتر خونه بگیرین باید ای 5 6 تا 7 در نظر بگیرین ماهانه و همین خلم
یه خونه در همین دامایی که من استم در دامای او طرفش یه خونه یافته بودم به حد فسان بود ایدر متر آمدی هم خیرنگ همینجا زال بود این طرف کوخنی بود کوخنیش هم خوی بود او طرف نگاه میکردی کونتر سپالنیش بود با اوس نگاه میکردی تا مهمان خونه دیگه داشت نکید خونه گاهی حسابش میکرد همه چیش نبود خونه نو ریمونتش تمام شده بود همه چیزا پچکه خریده بودن در مبلش سالفانوشو نکشیده بودن همین قناع بود همه جا بوی نوی میکرد قلینوش نو همه چی نکی وای 7000 میگفت با فکرم که دموها پولم میخواست و یه چیز دیگه که به حد بزبه و اصلا مرا برام میکنه یکی دموها پولی پیش خونه میخواهند پرداپلاتا میکنی و بعد او خونه را تا میتیم یه چیزی بزبی که من توی یوشسون دیدم همین بود و کار تقیم میکنه برای خونه یابی بعضی خونه بودن که من یافته بودم معقولم بود نکی پرداپلاتا که داشتن نتونستمشون گرفته و او خونه که دبری همین دمای محای به حد معقول میشده بود 7000 بود میخواستم و گرفتن نکی پولش به حد قیمت بود و خونه خیلی در پولش میارزید به فکر من در جای کوپا و کوپاچوشم تیار کردگی موندگی بود 3 تا تلویزور داشت یعنی در سالن وقتی که میدر اومدی ای در سالنش میشید جای خودخوریش میشید تلویزور بود در سپالش تلویزور بود در او مهمان خونهش هم تلویزور بود خونه را به حد لوکس کردن در 3 تا وای داشت کانیسانر داشت کوخنیش پر بود همه چیش پر کرده بود صاحب خونهش لوکس کردگی بود و او خونه را برای خودش کردگی بوده نه که کارش برآمده خارج رفته در خارج زندگی کردن خواسته برای همین خونهش هازی کوارتیرات میشنونده اگر نه خونه را چیستا برای خودش کردگی بوده برای همین به حد خونهش مقبول میشه تنها خونه‌ای که بگم در این چند وقتی که من قریب یه ماه که خونه گفتم مقبول میشه هوای بود که با پول نمیرسید او کمتر مده قیمت‌تر بود خونه گفتن در تویسون به حد قینای و ای پس تصمیم گرفتم که در اصل گپ میزدم خاطر کسایی که خونه میکوون چیشون میگن روزی ایادم رفت چی میگن املاک چی میگن در ترکیه در اینجا ایادم رفت روزی چی میگن هموار راحت‌تر میتوننش ما در خونه بکوون بیاون بسیار نه که حاضره من ای چند کسی بیام پرسیدم اگر پولتون کم باشه خشون نمیتی که قطعیتون گل زنن و بشه در جوابتون هم نمیتین وقتی فهمن که شما ای چند خونه میخواهید من دیدم گپ زنی بزب شونه خوش جواب ندادن بسیاریاش دیگه فراموش میکنن خیلی نمینویسن تا خود باید تست بنویسی شونه با منویسی شونه قرشون میکنن که من یافتم بعد خبرت میکنم و یه بار دیگه یه خونه دیگه که یافتم زیاد معقول نشده بود نه که مجبور وقتی که ای در متر اومدی ایس کوخنی بود اوس راست میرفتی در میشید زال میشید و این طرف کابینتا این طرف هم وای میشید توالت و نش میشید و خونه رو مخلوق کرده بودم برای خونهش نبود در طرف شاه منصور بود در همون دامای لوکسش به حد فسان بود خونه نویم نبود در خونه آدم زندگی میکرد ای پیش و وقتی که من رفتم قطعی صاحب خونه را دیدم زنش نشان داد و بعد او قطعی صاحب خونهش که خواستم گپ زدن مرا فریاد کرد به پیش دامش قطعیش گپ زدم یه مردک بود به حدی بعد به زب گپ میزد فقط در اینجا میشه در یک گپ زدگیش خیلی میگفت من آدم را با کجام چست باید میکنم که چی خیلی آدم را با کجام میشناسم اونجا کجای من آدم را میشناسه من در همین دامایی که تو دیده استای در همین گیردد 4-5 تا خانه دارم و همه آدم را میشناسم که خیلی آدمان تو یکم آدم نیست که پیش من آمده استای تو معلوم نیست اولی قیاشی پول داری یا نداری و همشون هم خیلی خطی مگه میزدن همشون برای که تو قیاشی تو میتونی خونه را پیش برده یا نه هیچ که باورم نمیکرد نه که وای آدم به حد بزرگ گپ زد او شب به حد دلی مرا شکست و هم خیلی من او را در خدا سپاردم هیچ چیش هم نگفتم فقط گفتم که مالی تمام خیر خدا نگهدار رفتم خونه تمام خودت به حد دلی مرا شکست به حد دل مرا اینجا بعضن آدم وقتی کمتر پولدار میشن یا کمتر پول میبینن چون فراموش میکنن چه خیلی آدم بدنشون طرز تربیت و ادبشون فراموش میکنن یا چیزی که ایرا باید ایمدکی خانواده در فرزنداشون یاد سیان به نظر من یا آدمم ای کمتر به عقلش اگر فکر کنه هم یک خیلی کار کردن به نظر من ساز نیست خوب نیست در عقل آدمم طور نمیگیره نه که یه مرد کلام بود با ایما چند سال کلام بود حتی زن و کودک داشت
خیلی گپ زد. من خیال کردم یه آدمی که نو درست شد خونه را دیده استای، نو درست شد که پول دیده استای و برای پول خیلی آدم پست زده استای. نمیدونم خونه هم اختش بودن یا نه که خیلی وقتی که من گفتم شاید کمتر میتونن دو ماه گرفت. من گفتم که خیلی بگین یه ماه بگیرن که من خونه را بتونم گرفته. یک کسی دیگر از زنگ زد پرسید که خونه را 2 ماه تیم یا ماه. برای همه خیال کردم که خونه با اختشام نیستن، خیلی گپ زده است. نه که خیلی این چیزا تجربه کردم، خیلی سختی‌های دیگه کشیدم، خیلی قطعی آدمای دیگه دهن به دهن خیلی سعی میکنم بیشتر دهن به دهن نشم. گپ زدنشون خیلیه. من نبرات خیال میکردم که در ترکیه ایم آدم قطعی به زیب گپ میزنن، خیلی میکنم تا ایستان بیام های چیزاش میشه که نه تا ایستان در نبرات بدتر بوده. برای که در ترکیه میبینن یا آدمی خارجی زیادتر یاردمت میکنن در برتن مثلا میفهمند. مخصوصا صاحب خونه که ما زندگی میکردیم، همین خونه که من همون خونه آمدم، همون روزی که ما ترکیه رفتیم و همون خونه را یافتیم نزدیکای درجه نیم بود. با 15 ساله بودیم که من رفته بودم، نزدیکای درجه نیم بود. خونه را یافتیم گرفتیم. صاحب خونه من یک نمود آدمی خوب بود. ما حاضی قریب 6-7 سال میشه که در همون خونه زندگی کردیم. این ما آمدم نکی دادمشون، این اکمشون اپمشون در همون خونه اولی همجا در زندگی کردند. به همین درجه صاحب خونه من آدمی خوبه، هیچ وقت نشده که یگان گپی زیادی زنه. من همون آدم دو درجه ای پیشی یگان بار ندیدم، نیومده طرف ما خونه ما نیومده. دو درجه یگان وقت اگر پلی کوارتر در میدادیم یگان گپ نمیزد. به همین درجه آدمی انسانی خوب بود صاحب خونه ما. دو درجه که یگان چی ویران میشی سراز اومه اومد میگفت که شما نمیدونین، شما یگان زبان نمیدونین، شما خارجیین، خیلی یگان چی نمیدونین. وقتی استا میارم استرای میکرد، استرا زنگ میزد خودش، استا می اومد کاری ما را بود میکرد میرفت و درجه بسیاری وقتا پولشم خودش میداد. نه که در اینجا آمدی یک آدم ببینی کمتر باشته، کمتر میگوی ای طرفی سنتر خانه گیری آدمایی که کمتر اکبایان در طرف سنتر خانه دارن، خونه‌شون میمونن یا خیلی قطعی گپ میزنن که میگوی درست شده نه پول دیده. ای به حد ناراحت شدم. اقلا خاراکترمون ساز کنیم که پگاه تاجیکستان هم برآمدیم دیگه آدما درباره ما به زیب گپ نزنن درباره ما تاجیکا. خیال میکنم که همه چیز دیگه شما در فهموندم. امیدوارم که کسایی که رنگی ما خونه گفته استند همون خونه که بدیلشون بیاون، همون چیزی که میخواهم بیاون امیدوارم و مشکلشان تستر برای خونه کوی خونه خری حل شود. امیدوارم که همه کوارنتین تا خچونده خونه خچونه بخرن یا نمود مونده ایم که ای سهر بر وقت خستگی ای قیبی کرو دوده پیوده 10 بار 100 برگ رفتگی آمدگیم در چه آوازم نبرومده است در چه من ابید کدگی نیستم باور میکنید. در توا گشنه ایم حاضی باید خیز میگوی چی تیار کنم که در ولاگی ده در یوتیوب میمانم که چی تیار کردم، حتما باید تماشا کنید. یه موضوع دیگه بود که میخواستم بگم تا نه بسیاری آدم مرا باور نمیکردن، میگفتن که تو قطعی کی هستی خانواده. میگفتم که اوچم ده، میگفتن اوچت دکچو کار میکنه، میگفتم که اوچم حضورش در اینجا کار نمیکنه. در با آینده محیط دیگه ترکیه میره با اوچم وقتم کار میکنم پلی خونه رو مخدم میتونم. بعد میگفتن که تخت میتونی دو تخت زورت میرسه، خیلی باور نمیکردن. پس چیکار نه که ما پلی خونه ما پلی زندگی ما پلی همه چیزی را که پیش برده استم و تصمیم گرفتم که یه زندگی مستقل برای خودم بسازم. کاریش تا که ای پولی کورسم بود، ای پولی درس در اینستاگرامم بود، ای پولی سایت ما که هر روز پیش برده استم. من نه رکلام قبول میکنم نه اگر چی، پرستا میدونم که ای چی رو میتونم در اینستاگرام و درآمد برسونم. اگر شما هم میخواین که رنگی ما مستقل شین، خونه خودتون داشته باشین، در رنگی دیگه دخترها مثلا در سین و سالی 18 سالگیشون به جایی که در فکر خچون باشن، در فکر پیشرفت خچون باشن، در فکر چون چیان خیلی سوزتر میدونن، فکرشون در چون که جای در دیگه آدم های وقت گذرانده استن. نه که اگر سر کنین تلاش کنین شما هم در 19-20 سالگیتون همیشه به جایی که عقیبی دیگه بچه ها دوین درباره دیگه بچه ها گپ زنین فقط در فکر دایی میشه که در جای سنتر خونه گیرم، کدام خونه رو ویبر کنم، کدام ماشین ویبر کنم، نمیدونم خودم چی خیلی باشه، چی باید برای خودم بخرم. پرابلماتون یا میشوم. برای همین ای حاضرم که هستن سر کنن، چند ساله باشن اون من فرق نمیکنه. یه سال پس شما خودتون میتونین بگیرین و با چی آرزو و هوسی که دارین
برسین. فقط باید تلاش کنین و این فکرم از ذهنتون دور کنین که در اینستاگرام نمیشه پول کار کرده، چه خیلی که ما پول کار کرده استم و هزار تا دانشجوی دیگه و فقط خطونده باور داشته باشین و این فکرم از خطون دور کنین که دخترها دا ممکنه است در اینستاگرام کار کرده، کنیش که دخترها هم اگر ایروهای خوب اینستاگرام سر کنن میتونن که به درآمد خچون برسن و دموده فایده رسونن. نه ای که مثلا خچون ویدیو کرده رقص کرده موزیک خوندن، نه، میتونن که برای خوبش رنگی یه چیز یاد دادن در دیگر رو، یه چیز مفید فهموندن در دیگر رو باعث پیشروی دیگر رو شده میتونن سایتشون پیش برن و خچون از سایتشون پول کار کنن و باعث پیشرفت دیگر رو شون. خرسندم که تا آخر ویدیو را قطیمه بدین. رحمت کلان که ویلوگم تا آخر تماشا کردن. امیدوارم که خونم مخلوط داشته باشه. ویبریما هم خیلی ای راستی هم خیلی خونه را نغز میبینم و خونه دیگری من وقتی گرفتیم حتما شما نشان میتم. نظراتون، فکراتون، سوالاتون حتما در تای کامنت همین جواب بنویسین. لایک ایتون نره، حتما کانال مرا سابسکرایب کنین که ولاگای دیگر که ماندم حتما تماشا کنین. ای پس ای تجربات خودم، ای زندگی خودم، چه خیلی در ترکیه زندگی میکردم، ای دانشگاهم و ای دیگر جایی که میرم به آینده و نزدیکی شما در ولاگ گرفته در همین صفحه میمونم. برای همین چی میگفتن؟ سابسکرایب کردن فراموش نکنین. اگه ببینن که ما چند قمونده ایم